برای بافت گوش ما با یه حلقه جادویی شروع میکنیم و 4 تا پایه کوتاه روی حلقه میبافیم. حلقه رو کامل جمع میکنیم. توی رج بعد میایم یه دونه پایه ساده میبافیم و پایه بعدی رو افزایش انجام میدیم. توی رج بعدی میایم یه دونه پایه ساده میبافیم و یه دونه افزایش انجام میدیم مثل رج قبل. پایان این رج ما 9 تا پایه داریم. توی رج چهارم میایم 2 تا پایه ساده میبافیم و پایه سوم رو افزایش انجام میدیم. در پایان رج ما 12 تا پایه خواهیم داشت. توی رج بعد میایم 3 تا پایه کوتاه میبافیم، روی پایه چهارم افزایش انجام میدیم. ما الان 15 تا پایه داریم. 3 رج رو به صورت ساده روی همین 15 تا پایه میبافیم. ما 3 رج ساده بافیمون رو انجام دادیم. توی این مرحله میخوایم کاهش انجام بدیم. 15 تا پایه داریم. میایم 3 تا پایه میبافیم و پایه چهارم رو کاهش انجام میدیم. در انتهای رج 12 تا پایه خواهیم داشت. الان من 12 تا پایه دارم. توی رج بعد میام یه پایه ساده میبافم و پایه بعدی رو کاهش انجام میدم، یعنی 2 تا پایه رو با هم یکی میکنم. خب بافت گوش ما تموم شد. گوش های ما به این شکل حاضر شد. 2 تا گوش ببافید، بدون گوش به درد ما نمیخوره. گوش ها رو 2 طرف سر با سنجاق علامت میزنیم و بعد به سر میدوزیمشون. شما با شمارش رج ها میتونید وسط سر رو به دست بیارید. گوش ها رو دقیقاً توی این نقطه وسط سر میدوزیم. رو 2 طرف سر به این شکل فیکس کردم و میدوزمش به همین شکل. خب من گوشا رو دوختم. الان میخوام جای چشا رو مشخص کنم. نقطه وسط بین گوش ها رو مشخص کردم. از این نقطه وسط 3 تا پایه میرم اینور. جای یکی از چشمام اینجاست و 3 تا پایه هم میرم اینور و جای یکی از چشمای دیگه من اینجاست. از پایه زیر این 2 تا نقطه یه نخ رو عبور میدم و به سمت عقب میکشم تا این قسمت صورتم یه خورده حالت فرو رفته پیدا کنه. به این شکل وقتی که این نخ رو میکشم جای چشمام یه حالت فرو رفتگی ایجاد میشه. این نخ رو پشت کارم محکم گره میزنم. جای چشمامم کامل مشخص شده. حالا من بعداً چشما رو میچسبونم. این قسمت میخوام بدن رو به سر متصل کنم. نخی که از قسمت گردنم باقی مونده رو وارد این حفره سرم میکنم و از بالا بیرون میارم. حالا نخ رو از قسمت وسطی سر طوری که دقیقاً از وسط این حفره بگذره دوباره عبور میدم. گردن رو جا میزنم و این نخه که این قسمت رو میکشم. سرم روی قسمت گردن فیکس شد. این نخی که اضافه است رو قسمت بافت گردنم یه چند تا کوک میزنم. چند تا کوک روی بدن میزنم. این سر روی بدن فیکس شد و دیگه در نمیاد. خب قسمت سر و بدنمون کامل شد و همینطور که میبینید این سرمون به طرفین میچرخه، بالا و پایین و طرفین میچرخه. حالا میریم سراغ لباس عروسکمون. برای لباس ما
اول کارمون رو با 13 تا زنجیره شروع میکنیم. پایه اول رو نگه میداریم و از پایه دوم شروع میکنیم به بافت. یه دونه پایه کوتاه ساده میبافیم و پایه بعدی رو یه دونه افزایش انجام میدیم. در انتهای رج ما 18 تا پایه خواهیم داشت. توی رج بعد اول یه دونه پایه کوتاه میبافیم و برمیگردیم. از اینجا به بعد تمام بافتمون رو به صورت پایه متوسط یا هاف دبل کروشه انجام میدیم. یعنی 2 تا پایه رو به صورت پایه متوسط میبافیم، پایه سوم افزایش انجام میدیم. در پایان این رج ما 24 تا پایه متوسط داریم. توی رج بعد میایم 3 تا پایه میبافیم و یه دونه افزایش انجام میدیم. در انتهای رج ما 30 تا پایه خواهیم داشت. توجه داشته باشید که از اینجا به بعد من همه پایه ها رو متوسط میبافم. توی این قسمت من میخوام جای حلقه های آستین رو مشخص کنم، پس میام 3 تا پایه متوسط میبافم. 1 2 3 و یه دونه افزایش انجام میدم. خب من 7 تا دونه رو میشمرم و نگه میدارم، یعنی نمیبافم و توی دونه 8 یه دونه پایه افزایشی انجام میدم. 1 2 3 4 5 6 7. 8می رو پایه متوسط میبافم و یه دونه هم همینجا افزایش انجام میدم. 6 تا پایه رو میبافم، دوباره یه افزایش انجام میدم. 7 تا پایه رو میشمارم نگه میدارم. 1 2 3 4 5 6 7. پایه 8 رو میبافم و افزایش انجام میدم روی همون پایه. 3 تا پایه باقی مونده رو هم میبافم. در انتهای کار ما 20 تا پایه داریم. رج بعدی این 20 تا پایه رو پایه متوسط میبافم. الان جای حلقه های آستین ما مشخص شده. یه بار توی تن عروسکمون چکش میکنیم به این شکل. توی رج بعد میایم 2 تا پایه متوسط میبافیم و یه دونه افزایش انجام میدیم. این کار تا انتهای رج ادامه میدیم و در آخر ما 26 تا پایه خواهیم داشت. توی رج بعد یه دونه پایه متوسط میبافیم، یه دونه افزایش انجام میدیم، 3 تا پایه متوسط میبافیم و یه دونه افزایش انجام میدیم. با همین 32 تا دونه ما انقدر میبافیم تا قد عروسکمون در بیاد، یعنی به اندازه قد عروسکمون میبافیم. به این شکل در میاد لباس ما. حالا میریم سراغ قسمت آستین. برای آستین ما میایم از این قسمت کار لباسمون یه دونه حلقه میگیریم و یه زنجیره میزنیم و بعد 7 تا زنجیره دیگه روی کارمون میزنیم. اون 7 تا دونه ای رو که نگه داشته بودیم اینجا میبافیم. پس ما با یه دونه حلقه اینجا شروع کردیم، 7 تا پایه‌مون رو بافتیم، یه پایه اضافه هم این وسط میزنیم که سوراخ نیفته زیر آستینمون و بعد این آستین رو به همین شکل این حلقه که ایجاد شده رو به اندازه قدی که برای دستمون مناسبه میبافیم. حدوداً 3 رج برای قد آستینمون مناسبه. برای قسمت یقه من کارم رو با 3 تا زنجیره شروع میکنم. 3 تا زنجیره رو که زدم کارم رو به یقه وصل میکنم و 12 تا پایه روی یقه میبافم. 12 تا پایه ساده،
پایه کوتاه. کارم رو برمیگردونم و پایه متوسط روی کار میبافم. 12 تا پایه متوسط روی کارم میبافم. به این 3 تا زنجیره که رسیدم من میام پایه دوبل میبافم، ولی یه دونه پایه دوبل میبافم. پایه بعدی رو افزایش انجام میدم، یعنی 2 تا پایه دوبل توی یه پایه میبافم. پایه آخر رو هم به همین صورت افزایش انجام میدم، به این شکل. لباسمون به این صورت در اومد. جلوی لباس رو با نخ قهوه‌ای میدوزیم و این قسمت کرم رنگ رو روی یقه میکشیم به این شکل و با کوک بهش حالت میدیم. پس اینم شد از لباس عروسک ما. عروسک ما حاضر شده. من این قسمتاشو با سایه گلبهی داخل گوشاش، با این رنگ گلبهی داخل گوشاش رو کشیدم. الان با استفاده از نخ سبز یه دونه دوخت میله‌ای اینجا میزنم، نخ سبز رنگ خود صورت. میام یه رشته از کلاف کاموامو بر میدارم چون میخوام دقیقا همرنگ صورتم باشه. خب میام دقیقا قسمت وسط نخ رو میارم بیرون، از همین قسمت سوزن رو میارم بیرون و نخ رو دور سوزنم میپیچم و بعد سوزنم رو میکشم بیرون. اینجا یه گره میزنم و نخ رو پشت کار پنهان میکنم. اینم از دماغ عروسک ما. با استفاده از یه براش و همون رنگ گلبهی یه مقدار روی دماغ رو و همینطور زیر چشما رو گلبهی میکنم. اینم از عروسک بیبی یودای خوشگل ما.